اینجوری حالت اتاقکه. یه چیز جالب پیدا کردم. هم با اقسام نونایی که احتمالا خودشون اینجا توی مزرعه نان نرفتیم، نمیدونیم کجاست اصلا. اونو خیلی باحاله، میریم تو کارخونه نان مزرعه و توش موزه داره. برای اومدن به موزه نان، اولین موزه نان خاورمیانه، به سمت آرامگاه فردوسی که بیاین، میدان هفت‌خان رو به سمت چپ میاین، بعد از 1-2 کیلومتری تابلوی شرکت نان مزرعه رو میبینین. وارد شرکت نان که میشین با نگهبانی روبرو میشین و با یه نگهبانی خوش اخلاق روبرو میشین که میگه بفرمایید مجانی از داخل دیدن کنید. آره، اینجا هزینه بازدید نداره. این ساختمونو که در شیشه داره میرین تو، سمت راستتون موزه. اینجا موزه نان مشهده، اولین موزه نان خاورمیانه. این اولش یه کار جالبی کردن اینه که نون گذاشتن. هم با اقسام نونایی که احتمالا خودشون اینجا توی مزرعه نان درست می‌کنن. موزه نان اولین موزه نان خاورمیانه است و شرکت نان مزرعه ناب مشهد این کارو کرده که توی محوطه کارخونه‌اش یه مساحت رو اختصاص داده به موزه نان. وارد موزه نان که میشین اینجوری حالت اتاقک. این اتاقک اولش که انگار راهروش بود، اتاقک دومش در مورد این که چجوری گندم رو میکارن و بعد درو میکنن یه سری توضیحات داده. بخش اول در مورد بذرافشانیه که انگار میان بذراشون رو میریزن. بخش بعدی در مورد درو کردنه که بعد اینکه درو میکنن با استفاده از خرمنکو گندما رو درو میکنن. بخش آخر هم که چک زدنه، نه این چک چوک اینا نیست. افتاد یا خدا. وای اوکی. این چک زدن رو با استفاده از همین 4 شاخی که رضا الان بهش دست زده و نزدیک بود بیفته، با استفاده از این انجام میدن. خب شاید فکر کنیم ما فقط کندوی عسل داریم، ولی کندوی گندم هم داریم. این چیزی که پشت سر منه که قدیم که سیلو و اینا نبوده، گندماشون رو توی این ذخیره میکردن، از کاه و گل نپخته درست میشده. اینجا هم درش بوده که اینو که باز کنی دیگه چون فشار هست از اینجا میریزی بیرون. یه چیز جالب در مورد اینجا اینه که ساعت کارشون از ساعت 7 تا ساعت 2:30، در حالی که بقیه موزه ها ساعت‌های کارشون هم ساعت 9 الی 10 شروع میکنن به کار. علتش هم اینه که اینجا کارخونه نون مشهده و زمان که انگار کار خودشون رو شروع میکنن این موزه رو هم باز میکنن. این سایبونی بوده که استراحت میکردن زیرش، خونه هاشون هم اینجا کشیدن. حتی برای بخش درو کردن گندم واقعی گذاشتن. حالا درسته که اینجا آدماش و خونه هاشون نوناشون مصنوعی بود، اما ابزاره که گذاشتن همه واقعیه. پلکش و این 4 شاخش واقعیه. این پلکش برای این بوده که آبو میخواستن ببرن سر زمین و قسمت‌های مختلفی که چیزی کاشتن توش، با این جوی درست میکردن. خب بعد از این که زمین رو شخم زدن، بذر پاشیدن، گندم رو با داس درو کردن و گندم و کاهو با 4 شاخ که این اصطلاح چک زدن جدا کردن، وارد مرحله بعدی پخت نان میشیم که آسیاب کردن گندم و خمیر درست کردنه. یکی اون دوتا، البته این هاون باهاش گندم رو آرد میکردن یا حتی گوشت تو حبوبات هم باش له میکردن. اینم مدل سنگیشه و اینم اون دستشه. اونجا ما یه چوبی داشتیم، این خودشون سنگیه، اینم سنگیه. هم این مدل رو میگفتیم آسیاب، هم اینو میگیم آسیاب، ولی این که با باد کار میکنه اسمش آسباده. آسیاب انگار اونی که با آب کار میکنه، اون که با باد کار میکنه رو میگن آسباد. هنوز هم از این آسباد داره استفاده میشه تو قسمت‌های نشتیفان خاف تو خراسان رضوی. اون میچرخه، نیروی محرکه اون دوتا سنگی میشه که قرار رو هم بچرخن. گندم از اون حالت ناودون مانند هست و اون میاد اونجا، میشه اونو تنظیم کنی که چقدر گندم بیاد
با توجه به سرعت باد. حالا یه چیز جالبی که در مورد آرد کردن گندم هست که خیلی قدمت خیلی زیادی هم داره، اینه که حتی توی شعر سعدی از آسیاب کردن گندم اسم برده. نگاه کنیم اینجا 2 تا سنگ هست خب که اون سنگا رو هم میچرخن و گندم آرد میشه. سنگ زیری بیشترین فشار روش هست. سعدی توی یکی از شعراش میگه مرد آن است که در کشاکش دهر سنگ زیرین آسیاب باشه. الان این پارچه رو دیدم، بالاتر هم تاریخ زده، من سال 53 نوشته پرچم ایران 3 رنگه، سرخ و سفید و آبی. باده اگه گندم اونقدر نداشتن یا آردشون تموم شد و بعد میخواستن فوراً برای خودشون آرد درست کنن و نون بپزن، مهمون اومده بود، از دستاس استفاده میکنن. دستاس همون نمونه کوچیک شده آسیابه. اینجام 2 تا سنگ رو هم میچرخه، گندم از این وسط میریختن و از دورش از این اطراف آرد میومده. ابتدایی ترین وسایل آرد کردن گندم همین دستاسه که نمونه کاملش بعداً میشه آسیاب. خب وارد اتاق 4 میشیم که بخش درست کردن نون. خب اینجا انواع اقسام تنورها رو معرفی کرده. تنور دیواری داریم، تنور ایستاده داریم، تنور نشسته داریم که همون تنور عشایریه و یک مدل تنور هم داریم که تنور ساج. تنور نشسته یا همون عشایری، البته اسمش نشسته نیست، من گذاشتم اسمشو. تنور عشایری این شکلیه که شخص میشینه و بعد داخل زمین یک حفره‌ای رو درست کردن، داخلش هیزمه و بعد نون رو تخ میچسبونن به اون دیوارش. یه چیز جالب پیدا کردم اینجا در مورد رقص اپر گفته شده و الان داشتم نوشته هاش رو میخوندم، دیدم که ما توی این جشن حضور داشتیم، رقصه بودیم چالی دره و بعد این رقص کاش داشت برداشت رو اونجا اجرا کرده بودن. حالا اگه میخواین که این رقص اپر رو ببینید براتون لینکش رو میذارم توی دسکریپشن تا بتونین برین نگاه کنید و لذت ببرید. میکنم تنور ساج از آسان ترین مدل های تنور باشه دیگه. خب این تنور نون سنگک من در موردش خونده بودم که گفته بودن ابداع شیخ بهایی بوده، ولی اینجا نوشته که تاریخچه این نان به پادشاهان ساسانی میرسه. نمیدونم حالا واقعا دقیقا تاریخش بوده، چون تنورهای سنگک میره توی عمق دیوار و سنگا خیلی دورن و خب عملا کسی نمیتونه بره داخلش و نونو بزنه. این وسیله استفاده میکنن که روی این مثل این که همین آقا الان اینجا هست خمیر رو میزنن و میفرستن میره داخل. آخرین تنور ایستاده، یه همچین چیزی درست کردن و بعد نون رو به دیوارهاش میچسبن. این عروسک‌ها با چشم باز که نگاهشون میکنی شاید خیلی واقعی به نظر نیان، ولی یکم چشات رو اینجور ریز بکن خیلی واقعی میشن. خب اینا هم خمره هستن، یکی اینجا داریم یکی اینجا، که توش آرد، گندم، سرکه اینا رو نگه می‌داشتن. اگه یادتون باشه بلگای ما رو دنبال کرده باشین، ما قبلا تو موزه خراسان کلی خمره دیدیم، خمره‌های خیلی بزرگتر هم حتی دیدیم از اینایی که اینجا هستن. الو خب نون تموم شد، نون رو پختیم. این آخر موزه هم یک سری از دانشمندان مشاهیر بزرگ گذاشتن. محمد غفاری کمال الملک یادتون هست تو نیشابور دیدیمش. این سعدی هست فکر کنم، آره نه ببخشید خوارزمیه. خوارزمی رو که نرفتیم نمیدونیم کجاست اصلا. اونو نه خاموش کردم، فکر کردم ما رفتیم نه که از اون طرف. خوبه. خب حالا بقیه رو هم اینجوری نگام. این ابوعلی سیناه، بله محمد رضا شجریان که فردوسی. آره آرامگاهشون تو فردوسی که رفتیم سر آرامگاهشون. اخوان ثالث که عطاری باباشون رو همین متقابله قبل توی محله سرا رفتیم. حکیم ابوالقاسم فردوسی تندیسش اینجا بوده؟ من تو اینترنت کلی سرچ کرده بودم این تندیسه رو، معلوم نبود چه بلایی سرش آورده بودم. پس اینجایه. آره. کلونل پسیانه ادایی بود، بلکه نخستین خلبان ایرانی نیز بوده است که آرامگاهش هم توی مجموعه باغ نادری. من فکر می‌کنم اینو هم رفتیم توی باغ نادری، یه کلونلی
اینجا بود. نادرشاه افشار هستن، عموی بنده. آره عموی مریم افشار. اینجا کمال الملکه که گفتم، اینا رو گفتیم دیگه. به نظرم از اینجا خارج میشیم. خب لامپای موزار خاموش کردم. شاید ما نمیخواستیم باهاتون خدافظی کنیم، ولی این اتفاقی که افتاد مجبوری باهاتون خدافظی کنیم و تا در رومون نبستن از اینجا بریم بیرون. امیدوارم که لذت برده باشید. تا ولاگ بعدی خدافظ.